خیلی متشکرم خانم گرجی. منم از شما تشکر میکنم و همچنین از دوستان انجمن شما و چه خوب که 35 سال تا ادامه دادید و امیدوارم سالهای سال هم ادامه بدید و سلام به همه دوستان عزیزی که هستن. من قبل از اینکه شروع کنم به صحبت در مورد حکایت بلوچ چند کلمه ای و نویسندهش اجازه بدید بگم که واقعا از رو فروتنی اینها نبوده. من انقدر در این مصاحبه ها و نمیدونم این طرف و اون طرف و از صدای آمریکا گرفته تا جاهای دیگه و تو اینترنت انقدر راجع به خودم حرف زدم که دیگه فکر میکنم همه آشنا هستن و دیگه بیش از این اه، وقت شمارم گرفته نشه. کافی الانم با یک کلیک این قضایا دیده بشه و لازم نیست. بله، خیلی ممنونم. به هر حال متشکرم، در خدمتتون هستم. وقت رو تلف نکنیم. اگه اجازه بدید من شروع کنم. من با دکتر محمود زند مقدم در واقع از دور آشنا شدم. یعنی تا زمانی که در ایران بودم اه، خب این سعادت اینو نه در سالهای قبل از انقلاب داشتم و نه بعد از انقلاب. چون در واقع محدوده کار من با ایشون، حالا غیر از حدود 13 سالی که از من بزرگتر هستن، آقای مرحوم محمود زند مقدم متولد 1317 هست. غیر از اونم زمینه های کاریمون متفاوت بود با هم دیگه. من اولین بار نام دکتر محمود زند مقدم رو در یک مقاله‌ای که یادش گرامی باد شاهرخ مسکوب نوشته بود و در مجله فکر میکنم یا بخارا بود یا اون مجله های قدیمی که علی دهباشی قبل از بخارا منتشر کلک. میکرد، کلک. کلک. بله، بله. فکر میکنم اونجا بود. یک مقاله نوشته بود در معرفی کتاب حکایت بلوچ. من اونجا آشنا شدم با نام دکتر محمود زند مقدم و با شناختی که از شاهرخ مسکوب داشتم و اون نگاه دقیق و روشنش. خیلی علاقمند شدم که این کتاب رو بخونم و کتاب رو تهیه کردم. یعنی گفتم از ایران برای من فرستادن. تا اون زمان 2 جلد کتاب در اومده بود، بعد هم 3 جلد دیگه در اومد، 5 جلد کتاب که این سالهای آخر 2 جلد آخر هم در اومد که من متاسفانه این مجموعه 7 جلدی رو در اختیار ندارم، ولی اون 5 جلد رو دارم. و وقتی این کتاب رو خوندم واقعا اه، شگفت زده شدم که چطور یک ایرانی، چطور یک نویسنده و پژوهشگر میاد و خودش با اه، علاقه خودش، با عشقی که داشته و عمری رو میذاره روی یک کار. و خب اینو من قبلش هم متوجه شده بودم که هر کسی که بیاد و عمری روی کاری بذاره اون کار حتما ارزشمند میشه. قبل از اون من تجربه و شناختی داشتم از یادش بخیر، یعنی الان که داشتین سرود ایران رو پخش میکردین من یاد سرهنگ جلیل بزرگمهر افتادم. وکیل مدافع دکتر محمد مصدق که من سال 1374 یک مستندی راجع به ایشون ساختم که تو یوتیوب هست به اسم وکیل عاشق. و اونم به خاطر اون علاقه ای که سرنگ بزرگمهر به مصدق و ایران داشت، هم شروع، تیتراژ شروع و پایان و یه بخشی هم که در فیلم هست همین سرود ای ایران هست و منتها با صدای بنان همون قدیمیش. اون هم همینجور بود. اونم با علاقه و عشقی که به دکتر مصدق پیدا کرده بود موکلش، از همون سال 32 که وکیل تسخیری مصدق بود تا آخر عمرش اه، کارش رو، زندگیش رو گذاشته بود روی این و کتابهای خوبی هم در آورد. حالا اون فیلم رو اگر دوستان دیده باشن که هیچ، اگه ندیدن میتونن در یوتیوب ببینن. برگردیم به دکتر محمود زند مقدم.
من شنیده بودم که غیر از حکایت بلوچ که حالا برمیگردیم بعد بیشتر در موردش صحبت میکنیم، من یک کتابی دکتر مقدم نوشته بوده قبلا به اسم قلعه، و اونو یک بار چاپ شده بود، ولی خب در ایران اه، من دنبال اون بیشتر میگشتم اون کتاب. و بعد هم اه، اینجا یکی از کسانی که در شهر ما زندگی میکنه، همسر سابق آقای اه، دکتر زند مقدم بود که با ایشون آشنا شدم و از طریق ایشون با اه، اه، آقای دکتر محمود زند مقدم ارتباط تلفنی برقرار کردیم و در مورد اون کتاب صحبت کردم. گفت اون کتاب رو من کامل کردم ولی در ایران امکان چاپ و انتشارش نیست، و اون کتاب رو فرستاد اینجا. اون موقع ما این فعالیت انتشاراتی رو با همکاری بعضی دوستان ناشر در این شهر گوتنبرگ، در همین کتاب فروشی که دیگه این روزها در حال بسته شدن و تعطیل شدن هست بعد از 23 سال، شروع کرده بودیم انتشارات همین خانه هنر و ادبیات. و من گفتم خوشحال میشم که بتونم این کتاب رو منتشر کنیم ما. و طول کشید، شاید یکی دو سال طول کشید. این دستنویس ها رو ایشون میفرستاد، من تایپ میکردم، اجازم داده بود که من ویرایش کنم. اه، و بعد دوباره من اینا رو پرینت میگرفتم با مسافر میفرستادم، ایشون میدید دوباره اون کار میکرد میفرستاد. چون مثل خیلی از مثلا نسل های گذشته و اینهایی که عمری گذشته با کامپیوتر و اینترنت و اینها آشنا نبود آقای دکتر مقدم، و همچنان با دست می نوشت و روی کاغذ. و دیگه ما این دوستان هم کمک میکردن، میرفتن میگرفتن پست میکردن دوباره از این میبرن. به هر حال این کتاب آماده شد که در اینجا کتاب با عنوان شهر نو دو چاپ در اینجا شد. این کتاب رو من میتونم حالا اینجا تصویرش رو نشون بدم، شاید شما هم داشته باشین. سه بار در سوئد چاپ شد این، و هر بار هم با یک توضیحات و مقدمه اینا. کتاب فوق العاده خوبیه، شما فرستادم خوندید و فکر میکنم با من هم نظر هستید. حالا در مورد این کتاب که چاپ شد اینجا و خیلی هم خوشحال شد که این کتاب در اومد، من بعد از صحبت ها در مورد حکایت بلوچ برمیگردم در مورد صحبت. یک کار دیگه داشت، کار آخر دکتر محمود زند مقدم، که یک کار نمایشی بود. یعنی یک نمایشنامه‌ای نوشته بود که عنوانش هم گذاشت کرخر و نوردبون. یک کار طنزآمیز فوق العاده، عنوانش هم گذاشته پرده‌خوانی نقالی شهر فرنگ، که اینم واقعا دو سه سال طول کشید. یعنی دو سه سال همینجوری میفرستاد، من کار میکردم، ادیت میشد، تایپ میشد، میفرستادم، یه چیزایی رو اضافه میکرد دوباره. خیلی هم وسواس داشت در نوشتن روی زبان، خیلی خوب کار میکرد. اینا رو باز میگم در شهر نو من در حکایت بلوچ بیشتر در موردش توضیح میدم. خوشبختانه این کر خر نوردبون یک ناشر جوانی در ایران یک سال، یکی دو سال پیش از درگذشت دکتر محمود زند مقدم کتاب رو من فرستادم و یک شرایطی شد که تونست در ایران چاپ بکنه. اینه چاپ ایرانه، ولی خب با تیراژ کم، و در ایران همین کتاب چاپ شد و دیگه هم امکان چاپش نیست. حالا نمیدونم چه جوری تونسته بود از دست سانسور اینها در بره. کتاب خیلی خوبیه و بی‌نظیر من میتونم بگم در ادبیات معاصر ایران. همچنان که شیوه نگارش و نثر دکتر محمود زند مقدم و میشه گفت استایل نوشتنش هم بی‌نظیره. ولی خب نمیدونم چرا توجه نشد به این کتاب، که حالا بماند.
عرض کنم این کتاب من یه کوتاهی در معرفی، شاید دوستانم در معرفی دکتر محمود زند مقدم بگم. سال 1317 در تهران به دنیا آمد و 14 آذر 1401 در 84 سالگی در تهران درگذشت. در بیشتر زندگیش در تهران در خونه ای بود که من این خونه رو ندیده بودم، ولی انقدر عکس و فیلم و اینا بچه ها گرفتن دوستانمون و فرستادن و خود در مکالماتمون صحبت میکرد دکتر مقدم، انگار که اون خونه رو که یه باغی داشت در درکه و تا اون زمانی هم که امکان حرکت داشت در اون راهپیمایی ها و کوهنوردی ها میرفت. خیلی هم دکتر مقدم رو در اونجاها دیده بودن. در دانشگاه تهران زبان و ادبیات انگلیسی میخونه، لیسانس زبان و ادبیات انگلیسی میگیره و بعد به انگلیس میره. در دانشگاه دورهام دکترای برنامه ریزی منطقه‌ای رو میگذرونه و برمیگرده به ایران. در سازمان برنامه اون سالها دهه 40 مشغول کار میشه. سال 43 برای اولین بار از طرف مرکز آمار که وابسته بوده به سازمان برنامه و بودجه اون زمان، برای بررسی وضع درآمد و هزینه خانوار بلوچ، کار اداری بوده در واقع، میره به بلوچستان و همین سفر باعث میشه که به قول خودش شیفته اون بخش از ایران میشه و بیشتر از اون شیفته اون مردم ساده و زحمتکش و رنج دیده، چه در پیش از انقلاب چه بعد از انقلاب، که میبینیم الان چه وضعیتی بلوچ ها دارن میشه و خیلی خوب ارتباط با اینا برقرار میکنه و شروع میکنه به تحقیق و نوشتن. بعد هم که از سال 51 تا سال 57 به عنوان کارشناس سازمان برنامه در بلوچستان بوده، در زاهدان رئیس دفتر برنامه و بودجه بوده و بعد هم در مسئول مرکز مطالعات و پژوهش‌های خلیج فارس. اینا کارهای اداریش بوده در اون دانشگاه های که در اونجا هم درست شدم. خب تدریس میکرده. متاسفانه بعد از انقلاب جزو کسانی بود که شامل اون پاکسازی ها و این مسخره بازی هایی که راه انداخته بودن شد و از این نظر همیشه واقعا دل شکسته بود، به خاطر اینکه به نوعی مانع ادامه کارش شدن، همونجور که مانع ادامه کار خیلی ها شدن. منتها تو کار پژوهش و رفتن و دیدن شهرها، روستاها، نقاط دورافتاده بلوچستان دست از تلاش بر نداشت. یعنی با هزینه خودش، اگر قبلا مثلا یه رنج‌روور دولتی بود زیر پاش با یه راننده میرفت اون مناطق رو میگشت، دیگه حالا خودش بلند میشد و میرفت اونجاها و برمیگشت. با ارتباط هایی که با بلوچ ها پیدا کرده بود، دوستانی که داشت، میرفت و میومد و همینطور این سفرها ادامه داشت تا اینکه حاصل این سفرها و شناختها رو سال 1370 در اولین جلد حکایت بلوچ، که این کتاب رو خودش در حدود بله دیگه نزدیک 400 صفحه است این کتاب، و این کتاب رو با هزینه شخصی خودش منتشر کرد. جلد دوم هم باز به همین در همین قطع و به همین شکل، کتاب دوم کردها، انگلیس ها، بلوچ ها. این کتاب حجیمتره، این جلد، و در حدود 550 صفحه بیشتر هست. این کتاب رو هم یک سال بعد، یعنی سال 1171، با تیراژ 3000 جلد منتشر کرد.
بعد از جلد 1 و 2 که با هزینه شخصی منتشر کرده بود این کتاب ها رو، یعنی ناشر هم خودش بود، اه، انجمن آثار و مفاخر فرهنگی ایران شد ناشر جلد 3 و 4 و 5 این کتاب. جلد 3 سال 1178 منتشر شد در یک قطع بزرگتر، قطع وزیری، در 500 و نزدیک 600 صفحه. و اه، این جلد 3 بود. بله، جلد 4 هم که من الان مشغول خوندنشم، حالا باز حرف تو حرف میاد، میبخشید. جلد 4 هم باز همین قطع وزیری هست در 400 و خورده ای صفحه. باز جلد 5 هم همین انجمن آثار مفاخر منتشر کرد سال 1188. این هم در بیش از 500 صفحه. خب من چند بار گفتم و جاهایم نوشتم که به نوعی غیر از این که این پژوهش دکتر محمود زند مقدم یک کتاب خوندنی که ارزش‌های به نظر من والای ادبی داره، حالا میگم چرا، اه، و از نظر مردم شناسی و جامعه شناسی کار بی‌نظیریه. به نوعی میشه گفت که یک دائره المعارفی هست راجع به بلوچستان. یعنی کاری رو که شاید مثلا یک سازمان یا یک گروه اه، نمیتونستن از پسش بر بیان در طول سالها، این انسان نازنین یک تنه این کارو کرد. البته اینجور یک تنه کار کردن ها، شما بهتر از من میدونن دوستان، که در ایران معمولا سابقه داشته. یعنی مثلا دهخدا با اون اه، ترتیباتی که در زندگی داشت و بعد از اون قضایای مشروطه و اعدام سور اسرافیل و مهاجرت و سرخوردگی هایی که پیدا کرده بود، نشست و اون کار لغتنامه رو شروع کرد و تا زنده بود ادامه داد که واقعا کار فوق العاده. یعنی همه جای دنیا، مثلا من در همین سوئد هم میبینم که این فرهنگا رو در آوردن، این کار یک نفر و دو نفر نبوده، یک گروهی بوده. یا یک نمونه دیگهش احمد شاملو بود که کتاب کوچه رو در آورد، که کار کرد که واقعا کار اینا از یه نظرهایی خب خیلی خوبه، ولی واقعا کار کمرشکنیه. یعنی وقتی که میشه امکاناتی باشه، مثلا یه گروهی دانشجو یا جامعه شناس اگر در اختیار دکتر محمود زند مقدم قرار میگرفت و این برنامه ریزی میکرد و اینها رو میفرستاد و اینها کار میکردن، مینوشتن، مطمئنا یک اثری بهتری در میومد. ولی خب چون خودش بود و خودش این کتاب ها به این شکل در اومد. جلد 5 و 6 رو عرض کردم من هنوز ندیدم. پیش از درگذشت 1 سال فکر میکنم بود که اه، یک ناشری همت کرد و این 7 جلد کتاب رو با خیلی شکل خوبی، کیفیت خوبی منتشر کرد. ولی شاید براتون خیلی عجیب باشه اگه بگم مثلا تیراژ این 7 جلد 50 نسخه بود. وقتی من با این دوستان صحبت میکردم میگفت به خاطر اینکه کسی یعنی در واقع تیراژ بالاتر از این رو اگر خریدار داشت میخریدن. من واقعا فکر میکردم که چیزی که در آمریکا یا در همین سوئد که من میبینم رایجه اینه که کتابخونه های عمومی هستن که کتاب میخرن. یعنی هر کتابی که منتشر میشه تعدادی میخرن که در همه کتابخونه ها باشه. در ایران همین کتابخونه های عمومی هست و کتاب هم میخرند، ولی متاسفانه نه کتاب های دکتر محمود زند مقدم یا کتاب های نویسندگان دیگر، بلکه کتاب های نور چشمی های خودشون، کتاب های نویسندگانی که در به اصطلاح خط و خطوط خودشون هست و تمام بودجه ها میره صرف اون میشه.
وارد این مقولات دیگه حالا نشیم، بریم به کار صحبت خودمون برسیم. در هر صورت اون مجموعه من نمیدونم اون 7 جلد آیا تجدید چاپ هم شد یا نه. همچنان که وقتی من پرسیدم تیراژ این کره خر و نوردمون رو از اون دوست جوان ناشر اه، که من معرفی کرده بودم بهش، اونم باز به من گفتش که 50 تا، یعنی برای من نوشت توی پیام 50 تا. من فکر کردم اشتباه میکنم، شاید 5000 بوده یا 500 بوده. گفت نه همون 50 تا. گفتم خب چرا بیشتر چاپ نمی کنی؟ گفت بیشتر امکان پخشش رو نداریم و بعد هم خریدار نداره، کسی نمیخواد این کتاب ها رو، یا نمیخره یا سراغش نمیره، از این چیزا. ببخشید. در هر صورت این چیزها مانع نشد از اینکه دکتر مقدم کارش رو ادامه نده و من خوشحالم که یک بار هم به همت همین دوستمون آقای علی دهباشی که واقعا دستش در نکنه و مهمان مثل اینکه برنامه 2 تا برنامه آینده شما هم هست، با اون هم که صحبت کردیم و کتاب شهر نو و اون کر خرادوردگون رو من براش فرستاده بودم. یکی از اون برنامه های، نه اون شبهای بخارا، بلکه یه برنامه های دیگه هم که اینجا تصویرش هم بود نشون دادید رو برای دکتر محمود زند مقدم گذاشتن. یه برنامه دیگه هم که وقتی اون 7 جلد در اومد بود که عکسایی که برای من فرستاده بودن یا فیلمایی که بود نشون میداد که خب دیگه واقعا کهولت و بیماری و اینها اه، حال و حوصله‌ای براش باقی نذاشته. تا آخر عمر، تا شاید 1 2 ماه قبل از درگذشتش بود که اه، تلفنی صحبت کردیم. من افسوس میخورم که چرا اون تلفن رو ضبط نکردم، چون اه، یه جوری انگار اون اصطلاحی هست که میگن خانه روشنی یا خانه روشنان. یکی که میخواد انگار از دنیا بره، یهو شروع میکنه انرژی و نیروی میگیره و حرف میزنه. بیش از 1 ساعت ما صحبت کردیم و خیلی حرف ها در مورد بلوچستان، در مورد کارهایی که میکرد صحبت کرد. من چند تا از دوستان مستندسازم رو باهاشون صحبت کردم، رفتن عکس گرفتن ازش و قصد داشتن که فیلم مستندی بسازن، ولی متاسفانه نتونستن بودجه‌ای فراهم بکنن. ولی خوشحالم که یکی از بهترین مستندسازهای ایران، آقای فرشاد فناییان، که کارهای خیلی خوبی کرده و اگر دوستان دیده باشن در BBC اون برنامه آپارات تعدادی از فیلم ایشون رو نشون دادن. موفق شد و از دکتر محمود زند مقدم در چند جلسه فیلم برداری کرد. هنوز این فیلم مستند بوی آماده نشده، ولی وقتی که درگذشت 2 تیکه از این اه، فیلم ها رو روی اینترنت گذاشت که من یه ذره گشتم پیدا نکردم، یه جا در اینستاگرام بود دیدم. و خوشحالم که به هر حال فیلمی مستند باقی مونده از دکتر محمود زند مقدم. خب این همه خوشبختانه، اینو عرض کنم، خوشبختانه دکتر محمود زند مقدم نیاز مادی نداشت. یعنی آخری ها هم که تنها بود و خب تا اونجا که من میدونم 2 تا پسر داشت که برای خودشون زندگی میکردن و از همسر اول و 1 2 همسر بعدی هم خوب جدا شده بود، تنها زندگی میکرد. این امکان رو داشت که پرستاری داشته باشه و ازش نگهداری بکنن. خونش هم جای خوبی بود، خوشحال بود که اونجا آب و هوای خوبی داره. نیاز مادی نداشت. همونجوری که گفتم 2 کتابش هم خودش البته از مکنت هم برخوردار نبود. آدمی بود که کار کرده بود، زحمت کشیده بود و مثل خیلی از نویسندگان ایران که امروز ما میبینیم که واقعا با مشکلات مادی دست به گریبانن، ایشون خوشبختانه این مشکلات رو نداشت. ولی به هر حال کسی که زحمت میکشه و یه کاری رو انجام میده، حالا غیر از اون
لذت معنویش و غیر از اون معنویاتی که براش داره، به هر حال اون کتاب هم یک کالا هست، به فروش میرسه. ما که اینجا این کتاب رو چاپ کردیم با دوستانمون، تونستیم تعدادی براش بفرستیم و برای دوستانمون بفرستیم. براتون بگم، فکر کنم جالب باشه براتون این کتاب شهر نوعی که این چاپ هایی که اینجا شد، شاید مثلا 200 تا 500 تا و اینها بود که به 3 چاپ رسید. یک دوستی از ایران اومد با من صحبت میکرد، گفتش که من شنیده بودم که این کتاب در بازار به اصطلاح قاچاق، یا به قول اینایی که تو ایران باب شده میگن افست، یعنی یک کتاب اینجا که چاپ میشه این نسخه به دست میارن، افست میکنن و بعد با همون شکل و شمایل و رنگ جلد و اینها چاپ میکنن. منتها چون مجوز نداره، این اصطلاح دیگه هم اینه، میگن کتاب زیرزمینی. این گفت من رفتم یه چاپخونه ای در تهران و دیدم یک اتاق خیلی بزرگی، تمام قفسه هاش پر از یه کتابیه با جلد قرمز. میگه وقتی که نگاه کردم دیدم همین کتاب که شما منتشر کردید، شهر نو دکتر محمود زند مقدم. و اون آقا، اون چاپخونه 15,000 تا از این کتاب چاپ کرده بود و این رو میفروخت، قاچاقی میفروخت. و یکی دیگه باز از اصفهان خبر داد، گفت یک چاپخونه ای رو من دیدم، اینا مشاهداتشون بود، حالا نشنیده ها، و اون مثلا گفته بود که من 5,000 تا از این چاپ کردم. من یکی از اینها رو براش پیغام فرستادم، گفتم که خب شما حالا این کارو کردین، این یه نوعی در واقع میتونه نتیجه سانسوری که در ایران هست باشه. یعنی تو ایران چون کتابا رو سانسور میکنن، مردم خواهان کتابن، خریدارن، شما میایید و خطر میکنید. البته من اون زمان تصورم این بود که یه سری از ناشرایی هستن که میان خطر میکنن، کتابهای بدون مجوز و چاپ خارج رو بر میدارن، چاپ میکنن و میفروشن، به دست مردم میرسه. از جمله مثلا خیلی سال پیش من زندگی نامه بهروز وثوقی رو نوشتم، تو ایران اجازه ندادن. یا آقایی رو اون موقع در سفر آخر که رفته بودم، گفت آره یکی از دوستان ما یه 200 از این کتاب چاپ کرده. گفتم نوش جونت، به هر حال این هست. یعنی الان این کتاب ها که هم زندگی نامه بهروز وثوقی، هم خیلی کتاب های دیگه که ما اینجا منتشر کردیم و همین شهر نو، در تمام این بساط های کنار خیابون و تمام کتاب فروشی ها به اصطلاح زیر میزی به فروش میرسه. پیغامی که من دادم این بود که اگه ممکنه، حالا ما حق التألیف نویسنده رو از شما نمیخوایم، کسی دستش به جایی بند نیست، ولی من چون فرستادن کتاب از سوئد به ایران کار ساده ای نیست، پست ما هر کتابی رو که پست میکردیم به دست گیرنده نمیرسید، به خاطر اینکه حالا یا تو پست این کتاب رو میگرفتن، یا اگر قبل از اینکه به دست اون مسئولان بیفته، خود اونهایی که کتاب دستشون نمیدن، هیچ وقت از اینجا پست، چیزی که پست میکنیم نمیرسه. در نتیجه من مجبور بودم دوستانی که میرن ایران با خواهش و تمنا یه جلد، 2 جلد اینا بدیم به. گفتم چون سخت از اینجا این کتاب رو هم نویسنده میخواد به دوستانش بده، اگه ممکنه شما مثلا یه 10 20 جلد هم به نویسنده برسونین. و خب طبیعی بود که این کارم نمیکردن دیگه. حالا اینم ماجراهایی که بگذریم ازش. ولی این اتفاق مثلا برای کتاب حکایت بلوچ نیفتون، چون کتاب حکایت بلوچ رو عرض کنم خدمتون، چند تا از دوستانی که من دیدم با منم صحبت کردن و بعد از شنیدن این کتاب که صوتی شده بود، میگفتن که ای کاش دکتر مقدم این کتاب رو با زبان ساده ای می نوشت. خب آره، با زبان ساده، مثلا فرض کنید منظورشون زبانی بود که ذبیح الله منصوری در کتابهاش داشت، که همه نویسنده های همه عالم وقتی ترجمه میشد به فارسی به زبان و قلم ذبیح الله منصوری بود. یعنی همه یه جور بودن، یه نثر ساده با توضیح واضحات زیادی، ولی خب مردم دوست داشتن، آره، چون ساده بود. دکتر مقدم اینطور نبود. دکتر مقدم یک
استیل یا استایل به قول انگلیس ها، یک نوع نگارش خاصی داشت، برخلاف اون چیزی که در زبان فارسی رایجی که ما فعل رو آخر میذاریم. این فعل رو اول می آورد. و اصلا من یه بار با حرف تو حرف میاد، ببخشید من هرچی یادم میاد. یه بار تلفنی که صحبت میکردم گفتم که اه، ای کاش میشد یک تکه هایی از این حکایت بلوچ رو شما آقای دکتر مقدم جدا می کردید که مثلا تو یک جلد در می اومد برای اهل ادبیات، برای اونایی که داستان دوست دارن، برای اونایی که بیشتر زبان اه، شاعرانه دوست دارن و اینها، که جدا در می اومد. حالا کسی که حوصله داره میخواد همه رو میخونه، ولی اونم که گفت من حوصله ندارم، خب خودت این کارو بکن. من انتخابو کردم ولی هنوز این منتشر نشده. از چندی پیش من شروع کردم به خوندن حکایت بلوچ به خواست و توصیه خیلی از دوستان. و وقتی حالا رسیدم به جلد چهارم، جلد چهارم داره به پایان میرسه دوستان. این فایل های صوتی جلد یک و دو و سه و چهار رو هم توی کانال یوتیوب میتونن بشنون، کتاب صوتی، هم در کانال تلگرام کتاب صوتی هست، هم یکی از دوستان جوانمون در ایران به صورت پادکست اینها رو میذاره و خیلی ها گوش میدن. اه، من افسوس خوردم، گفتم ای کاش این کار رو من در زمانی که حیات داشت دکتر مقدم میکردم، چون مطمئنم که خیلی خوشحال میشد. و حالا جلد چهار که تموم شه طبیعتا باید برم سراغ جلد پنج و بعد هم جلد شیش و هفت رو تهیه کنیم و بخونیم. تکه هایی از حکایت بلوچ واقعا به نظر من شعره، چون فرصت نیست. من دلم میخواست این بخش ها رو، یه تیکه هایی رو بخونم، ولی خب وقتمونم زیاد نیست. و خوشبختانه خب اینا به صورت صوتی هست. من فکر کردم که حتی در سایت باشگاه ادبیات، نمیدونم اگر دوستان با این سایت آشنا نیستن اجازه بدید خانم گرجی من یه توضیح کوتاهی بدم. ما یکی از دوستانمون آقای امیر عزتی در فنلاند الان چند سالی هست که تمام تلاشش رو گذاشته و یک سایتی را انداخته به اسم باشگاه ادبیات. یعنی کافیه همین باشگاه ادبیات رو شما در گوگل سرچ بکنید، میاد اونجا، میشه عضو این سایت شد. و تعداد زیادی تا اکنون هزاران جلد کتاب به صورت PDF به قول ما یا به قول شما PDF در این سایت هست. و من فکر کردم که کم کم حکایت بلوچ رو هم ما در اونجا بذاریم که با این وضعیت گرونی پست و این چیزا دیگه خیلی سخت کتاب برسه. امیدوارم که شکل PDF کتابم باشه و هرچه بیشتر بخونن. الان میشه این کتاب رو گوش داد و شنید. و اون نوع نگارش و اون نوع تصویرگری که میکنه دکتر محمود زنده مقدم، تصویرهایی که میده، و از همه مهمتر اون بخش به اصطلاح اهل داستان و اینها دیالوگ های کتاب هست. یعنی چنان این با ظرافت و زیبایی بدون اینکه بخواد مثلا اون زبان بلوچی، یه تیکه‌ای از کتاب که خب به زبان بلوچی هست که بعد ترجمهش هم آورده، ولی چنان این شیوه صحبت کردن بلوچ ها رو به زیبایی نوشته که من از خودش میپرسیدم مگر شما میرفتی اونجاها اینا رو ضبط میکردی؟ چون واقعا یه جایی آدم فکر کنه که این انگار ضبط شده و از ضبط پیاده شده. میگفت نه، من یه دفتر داشتم و قلم اینا رو یادداشت میکردم. همچنان که کتاب شهر نو هم در واقع بیشتر یا یادداشت های باقی مونده بوده که داشته از اون زمان، یا
حافظه فوق العاده قوی داشت و با این حافظه قوی و یه نگاه به اون یادداشت ها این کتاب ها رو نوشته که واقعا حیرت انگیزه با این جزئیات در زمینه های مختلف. گفتم من خیلی دلم میخواست یه تیکه هایی رو میخوندم که یه جوری دلیلی باشه بر این حرف، یعنی حرف بی نمونه و اینها نگفته باشم. اگه حالا زود پیدا کردم یه تیکه میخونم، ولی توصیه میکنم حتما این کتاب حکایت بلوچ و کتاب های دیگر رو هم دوستان بخونن. اه، و دیگر اگه پیدا کردم حالا و همینجوری صحبت میکنم ورقم میزنم. شناختی بود که دکتر محمود زند مقدم در این کتابهاش هم معلومه از ادبیات کهن داشت و شعر قدیم، نمونه هایی که میاره از حافظ. اینایی که اهل ادبیات قدیم هستن معمولا عنایت زیادی به ادبیات جدید ندارن. اه، محمود دکتر مقدم اینطور نبود، یعنی هم ادبیات قدیم و شعر قدیم رو خیلی خوب میشناخت. حتی تو نامه هایی که می نوشت همیشه به چند بیتی از حافظ، از مولانا اشاره می کرد. در اون کتاب پر خر و نوردبونش که دیگه اصلا بی‌نظیر این اشاره ها که نشون دهنده احاطش به ادبیات کهن فارسی، ولی از اون طرف هم ادبیات معاصر رو خیلی خوب میشناخت. یعنی اه، نیما رو خیلی خیلی خوب خونده بود، خیلی خوب میشناخت و حتی در شهر نو با یک تکه‌ای از یکی از شعرهای نیما هست. همچنین خب صادق هدایت و کسان دیگه، آل احمد، نویسنده های دیگه ای بودن. خب آل احمد هم در واقع در نوشتن، در نثر برای خودش یک شیوه، یه شگردهایی و یه استایلی داره. همچنان که مثلا ابراهیم گلستان یک نثر آهنگین می نویسه. اینا کسایی هستن که در ادبیات معاصر اه، مشخص زبانشون، البته نویسنده دیگه هم همینطور هستن، مثلا احمد محمود هم برای خودش یه زبان خاصی داره، دولت آبادی همینطور، گلشیری همینطور. ولی در من نگاه که میکنم یا مقایسه که میکنم، بدونی که بخوام دچار تعصب بشم و هواداری از این دوست عزیز متاسفانه درگذشته بکنم، میبینم که هیچ کدومشون به پای دکتر محمود زند مقدم نرسیدن. حال اون که توجه بکنید دکتر محمود زند مقدم ادعای داستان نویسی نداشته، ادعای شاعری نداشته، یک کتابی نوشته در مورد بلوچ ها و بلوچستان، ولی این کتاب سرشار از بخشهایی هست که شعره، بخشهایی است که میشه گفت خود اینها یک داستان کوتاه خیلی خیلی خوش ساخت و زیباییه. دیالوگ هایی که داره خیلی از نمایشنامه نویس های ما فکر میکنم که باید بیان و دیالوگ نویسی رو، حالا اگر نخوام ادعا کنم که یاد بگیرن از محمود زند مقدم، ازش اه، بهره برداری بکنن. یکی از چیزهای دیگه ای که در حکایت بلوچ هست، همچنان که در کتاب شهر نو هست و یک کتاب دیگه هم هست که من الان اونم باید معرفی بکنم، این طنز دکتر محمود زند مقدم، یعنی یک طنز خیلی ظریف و خیلی جالبی داره، بدون اینکه بخواد به هزل یا به مسخره کردن بیاد بیانجامه. چون میبینیم خیلی جاها اینطور هست، میاد و این طنزش هست و میبینیم که چقدر این آدمایی رو که هستن، همین بلوچ های ساده یا معلم ها یا خانه ها یا سردارها یا اینای دیگه که این در نوشتن دیدار با اونها و حرفهاشون از طنزش استفاده میکنه، ولی هیچ وقت اونها رو دست نمیندازه، مسخره نمیکنه، بلکه اونها رو دوست داره. یعنی عین
دو تا دوستی که خیلی به هم علاقه دارن ولی با هم شوخی هم میکنن. این طوره کار دکتر مقدم. در همون سفرها و همچنین اون کارهایی که انجام میداد، کارهای اداریش در اون سالهای دهه 40 و 50، یک کتاب دیگه هم دکتر مقدم تألیف کرده در مورد جزیره قشم. این کتاب هم باز سال 1384 انجمن آثار و مفاخر فرهنگی منتشر کرده در قطع وزیری و مفصل هم هست، 650 صفحه است. در مورد جزیره قشم است. مردمان، روستاها، بندرها، روستا بندرها، بندها، کشت و کار، دریانوردی، صید و صیادی. یعنی این جزیره که خب حالا خیلی تفاوت کرده و خیلی در این سالها یه جای توریستی هم شده و اینها، در سفرهایی که کرده دکتر مقدم اه، در این کتاب آورده و این کتاب هم دست کمی از اه، حکایت بلوچ نداره. به نظر من به نوعی تکمیل کننده حکایت بلوچ هم هست و اونم کار فوق العاده. امیدوارم من برسم که این رو هم بخونم و صوتیش رو تقدیم دوستان و دوستداران بکنم. در مورد کرخر و نوردمون اگه اجازه بدید من کوتاه بگم. من فکر میکردم که چطور شده که دکتر محمود میگفتش که این آخرین کار، درستم میگم این آخرین کار منه و خیلی هم دوست داشت که این کار منتشر بشه و ببینه و منتشرم شد، دید. و برای خیلی هم من اینو فرستادم، برای دوستاش فرستادم، از جمله مثلا آقای احمد اشرف، خانم ستاره فرماییان. اینا دوستان و همکاران قدیم دکتر مقدم بودن و پیداشون هم نمی کرد. من به نوعی پیدا کردم، کتاب رو فرستادم. برای خیلی از دوستان اهل تئاتر و نمایش و ادبیات فرستادم، ولی نمیدونم چرا دوستان ما کم لطفی میکنن. یعنی حالا من علتش رو البته میدونم چیه. علتش اینه که ببینین کسی که مثل دکتر محمود زند مقدم فروتنه و فقط کارش رو میکنه، مثلا شما این آخری ها شاید یکی دو تا تو این سال آخر مصاحبه دیده باشید. اصلا اهل مصاحبه کردن، از خود گفتن اینها نبود، برخلاف من که میگم. و این دوستان خیلی نمیشناسن. یعنی خیلی ها رو من وقتی میگم که دکتر محمود زنده مقدم، اولین باریه که اسمش رو شنیدن. کسانی که مردم عادی و معمولی هم نه، بی سوادها نه، کسانی که اهل، گفتم خود من ببخشید ادعا نمی کنم ولی فکر می کنم که به هر حال تو زمینه ادبیات میخوندم دیگه، هم قدیم هم جدید. خیلی از نویسندگانم تو ایران این به خاطر کاری که میکردم هم تو زمینه سینما هم تو زمینه ادبیات میشناختم از نزدیک. ولی واقعا تا وقتی مقاله شاهرخ مسکوب من نخونده بودم، منم اسم محمود زند مقدم رو نشنیده بودم. به خاطر اینکه گفتم آدمی نبود که دور و بر خودش کسایی رو جمع کنه، مرید پروری بکنه، بخواد از این و اون. چون اینجوریه دیگه، اینجوریه. یعنی باید تبلیغات بشه انگار تا که یک کاری مورد توجه قرار بگیره. متاسفانه ما حتی به نوعی، اگه حمله بر توهین به دوستان نشه، نخبگان ما هم به اثر نگاه نمیکنن. نگاه میکنن اول ببینن این کیه و اینو نوشته، بعد توجه میکنن. کتاب کر خر و نوردمون که گفتم بیش از 2 سال رد و بدل شد، یه جایی حتی خیلی چیزا رو میریخت دور، دوباره مینوشت.
و حالت نمایشی داره که شخصیت هایی هستن از سلیمان نبی گرفته، مثل پردهخانی مرشد و بچه مرشدیه که تعریف میکنه و خیلی چیزا. من اینو بعدن با اینکه میگم اون کتابا رو خونده بودم و اینم چندین بار ویرایش کردم و اینها، و اینم بگم که دکتر محمود زند مقدم با همه سوادش و نوع نگارشش و اینها واقعا کاملا دست منو توی ویرایش این کار باز گذاشته بود. البته منم میگفتم که من پیشنهادامو میدم، هر جا نپسندیدین اونا رو میذاریم کنار. و خیلی از این نظر برام واقعا قابل تقدیر بود، چون بعد نتیجه رو با هم میدیدیم، چند باره میبرد میخوندیم و اینا. یه سری از شخصیت ها از طبیعت اومدن، باد و آفتاب و درخت و بعد دیگه سلیمان و بلقیس و از انگار که از کتاب مقدس، از متون مقدس قدیمی، از داستانهای قدیمی، از همه اینها گرفته و یه متن فوق‌العاده نمایشی زیبا غنی با دیالوگای خیلی خوب و یک زبان که من الان بخوام صحبت کنم شاید باید 2 ساعت در مورد این صحبت کنم که چه کاری کرده با زبان. و میدونیم فقط در شعر هست و شاعرها هستن که میان با زبان این کار میکنن، حالا از مولانا گرفته تا شاعران معاصر. ولی دکتر محمود مقدم در نثر، در نمایش این کار رو با زبان کرده و موفق هم هست. خانم گرجی، مثل این که من از 1 ساعت بیشتر حرف زدم، نه؟ نه نه، ولی فکر میکنم در حوالی پایان. بله. خب من خلاصه میکنم با واقعا یاد خیر از این انسان نازنین که کار براش مهم بود و این کتاب ها رو از خودش خوشبختانه باقی گذاشت. خوشحالم که من در انتشار 2 تا از این کتاب ها سهمی داشتم کوچیک و حالا اینا رو میخونم و امیدوارم که متن اینها PDF هم منتشر بشه که همه بتونن بخونن و واقعا توصیه میکنم که این کتاب ها رو بخونن، چون هم غیر از آشنایی با بلوچستان، غیر از آشنایی با این مردم رنج دیده و رنج کشیده ای که هنوز هم در این وضعیت هستن که کاری نشده براشون، اه، به عنوان یه متن ادبی میشه از اینها لذت بود. ای کاش، ای کاش در مملکت ما چه پیش از انقلاب چه بعد از انقلاب، یعنی اینو که میگم شامل هر دو دوره میشه، توجه میشد به این نوع کارها. و خیلی جاها شما وقتی که میخونید کتاب حکایت بلوچ یا همون آفاق جزیره قشم رو، میبینین که دکتر محمود زند مقدم به عنوان یک کسی که تحصیل کرده و تخصص داره، دکترا داره در زمینه گفتم برنامه ریزی منطقه‌ای، پیشنهادهایی میده برای حل مشکلات اقتصادی، حل مسائل اجتماعی در اون منطقه. ولی نه اون زمان به این پیشنهادها توجه شد و نه این زمان. اه، این قابل تأسفه. ای کاش میشد اون وقت این مردمی که این هم قدر دوست داشت محمود زند مقدم اونها رو، و همیشه هم خونش این بلوچ ها همچنان تا آخر عمرش می اومدن خونش میدیدنش و این با اونها نشست و برخاست میکرد. اینها زندگیشون بهتر از این میشد که امروز هست. امیدواریم آینده بهتر از این باشه. من خیلی حرف زدم، ببخشید، پراکنده حرف زدم. بازم عذر میخوام و امیدوارم شما و دوستان عزیز رو خسته نکرده باشم. نه، خیلی تشکر میکنم. واقعا یه چیز آقای دیگه هم بگم، کتاب شهر نو و پر خر و نوردبون رو اگر دوستان کتابش رو خواستن میتونن با انتشاراتی کتاب ارزان در استکهلم تماس بگیرن.